رسانه تاب‌آوری ایران به مثابه دیدبان تخصصی تاب‌آوری اجتماعی در کشور هستش. در دنیای پرتلاطم و پیچیده امروز که جوامع با چالش‌های گوناگون اقتصادی، اجتماعی و روانی دست به گریبانند، مفهوم تاب‌آوری یا رزیلینس از یک واژه آکادمیک به یک ضرورت حیاتی برای رشد و بقا تبدیل شده. در چنین بستری وجود یک مرجع علمی و تخصصی که بتونه دانش روز دنیا رو با شرایط بومی ایران تطبیق بده به شدت احساس میشه. رسانه تاب‌آوری ایران به نشانی رزیلینس مدیا داتایار پاسخی هوشمندانه به این نیاز ملی است. رسانه تاب‌آوری ایران محصول یک فرایند تکاملی استراتژیک و حاصل بیش از 2 دهه فعالیت تخصصی در حوزه مددکاری اجتماعی ایران هستش. این رسانه که شاخه تخصصی تاب‌آوری در مجموعه رسانه‌های مددکاری اجتماعی ایرانیان به نشانی ایرانیان سوشال ورکس داتایار محسوب میشه، در تابستان سال 1402 به همت تیم تخصصی این رسانه تأسیس شده. این رسانه پس از یک دوره فعالیت چرا خاموش برای زیرساخت‌سازی و تدوین استراتژی‌های محتوایی در تابستان سال 1402 طی مراسمی رسمی با حضور فعالان حوزه رسانه‌های ملی در شهر بندرانزلی رونمایی شده. اهداف و مأموریت‌های رسانه تاب‌آوری ایران چه مواردی هستند؟ در وهله اول لازم به ذکره که رسانه تاب‌آوری ایران صرفاً یک پلتفرم خبری نیست، بلکه یک پورتال جامع تخصصی با مأموریت‌های کلان هستش که شامل بومی‌سازی دانش تاب‌آوری، ترویج فرهنگ تاب‌آوری، مرجعیت علمی و هم‌افزایی نخبگان میشه. ویژگی‌های منحصر به فرد رسانه تاب‌آوری ایران شامل وجود تیم تخصصی، تنوع محتوایی و پشتوانه نهادی است.